فکر میکنید این بحث ما رو اگر آقای بهجت رضوان الله تعالی علیه بخواد بگه چجوری میگه؟ اگر امام میخواست بگه چجوری میگفت؟ اگر میخواست این بحث رو امیرالمومنین علی علیه السلام بگه چجوری میگفت؟ حساس تر میشید یا نه؟ بله. اگر این بحث رو خدا بگه چی؟ یه آخرشه دیگه. واقعا خدا بخواد یه سخنرانی طراحی کنه چجوری یعنی چیکار میکنه؟ از چجوری وارد بحث میشه؟ خدا سخنرانی کنه. چجوری خدا طراحی میکنه؟ من میخوام سلیقه خدا رو درک کنم. مثلا شما ناظم مدرسه اید، پسرتون امروز سال اومده سر این کلاسه، معلمه انشا رفته انشا داده، مثلا پدر و مادر خود را چگونه میبینید؟ بعد میگی خب چه جالب انشا دادی، بچه منم بودی. آره بچت نوشته. ببینم با چه کنجکاوی. درسته؟ کنجکاوی دوست دارید ببینید اون چی گفته. برای وقت گذروندن نمیرید. واقعا کنجکاوی میکشه شما رو. من میخوام ببینم این چی گفته، چه جوری گفته. تو رو خدا یه بار قرآن رو اینجوری بخونید. تو رو خدا قسم می‌خورم. تو رو خدا یه بار قرآن رو اینجوری، فقط یه بار با کنجکاوی قرآن رو بخونید. با کنجکاوی. تو رو خدا مطالعه کنید. مثل کتاب رمان. تو جبهه یکی از رفقا فکر کردم کتاب رمان دستشه، میگفت خب حالا بذار من، قیافش اصلا به قرآن خوندن نمی اومد، اصلا ژست معنوی پوزیشن مثلا چی نداشت. واقعا فکر میکردن رفقا که این داره کتاب رمان میخونه. روزنامه هم گذاشته بود روش، پوسیده بود ورقه ها. بعد مطالعه میکرد. دیگه آدم مطالعه میکنه یه ناخودآگاه دستشو میذاره رو سرش، انگار داره این دسته تمرکز میده. یه بار بهش گفتم ببینم چی میخونی تو؟ قرآنه؟ گفت آره. میخوام یه دور ببینم خدا در مورد چیا حرف زده. خیلی برام جالبه. سنسور گذاشته بودن، حالا یا چیز دیگری که اسمش باشه، روی مردمک چشم و بعد صدها نفر رو امتحان کرده بودن. مردها چگونه نگاه میکنن، زنها چگونه نگاه میکنن. خیلی اطلاعات جالبی میداد. مثلا میگفت ما 100 نفر رو امتحان کردیم، گفتیم این عکس رو نگاه کن. خانوم 100 نفر آقا انتخاب کردیم، گفتیم شما این عکس رو نگاه کن. بعد میگفت خانوما مثلا اول این عکس رو، اول دوم سوم چهارم به نوک اتو شده کتش نگاه میکنن. قرآن این تست رو برای خودش اجرا کرده، گزارشش رو به شما داده. من جهان رو اینجوری نگاه میکنم. خیلی هیجان انگیزه. خدا تو این تست شرکت کرده. من وقتی نگاه میکنم از کجا نگاه میکنم؟ به چیا میپردازم؟ وای خدای من، نگاه خدا رو ببینیم. یه کمی کنجکاوانه قرآن بخونی یه اتفاق معجزه آسای دیگه هم میفته. شما رفتی سراغ یه کتاب نوشته، حالت زنده نداره، بلند نمیشه راه بره. دیدی برنامه‌های تلویزیونی مثلا زنده؟ کتاب یه متن زنده که نیست، یه متن مرده است. یه مدتی قرآن رو مطالعه میکنی از سر کنجکاوی، یه دفعه این کتاب تبدیل میشه به یه کتاب زنده. چجوری؟ بذار قشنگ برات نظر فنی توضیح بدم. شما یه معنایی از هر لفظی برداشت میکنین دیگه، درسته؟ خدا میاد بین اون معنا و ذهن تو شروع میکنه اون معانی رو برات سازماندهی کردن. امروز میخونی یه چیز میفهمی، فردا میخونی چیز دیگه میفهمی. امروز چی فهمیدی؟ اونی که لازم داری. فردا میخونی چی میفهمی؟ اونی که فردا لازم داری. علامه طباطبایی رضوان الله تعالی علیه میفرمودن من یک روز 10 بار یک قسمتی از آیات قرآن رو بخونم، هر بار یه چیز جدید میفهمم. بعد خدا شروع میکنه باهات حرف زدن. مهم نیست تو کدوم قسمت از آیات قرآن رو میخونی، اون حرفش رو به تو میزنه. بعد مستقیم شروع میکنی با خدا شروع میکنه با تو حرف زدن و اینو حس میکنی. یه معجزه است. کی میگه خدا ساکت حرف نمیزنه؟